سلام، من محمد گلپایگانی هستم از تیم لینگو فینکس و شما ویکلی راونداپ رو تماشا میکنید. تو این برنامه هدفمون اینه که هر هفته بیایم نگاهی داشته باشیم به یه سری مقاله و ویدیو و پادکست از اینترنت که این فرصت رو به ما میده یک مقداری از کتاب درسی فاصله بدیم خودمونو و بیایم زبان رو به صورت آثنتیک و واقعی تجربه کنیم و ببینیم این تئوریایی که تو کتابا میخونیم چجوری در عمل توسط نیتیو اسپیکرها اپلای میشه. تو اپیزود امروز میخوایم اول از همه نگاهی داشته باشیم به یک مقاله از Scientific American در مورد problem solving. بعد از اون میریم سراغ یک ویدیو تد که به ما در مورد راز یک زندگی شاد و سالم میگه و در نهایت هم نگاهی میندازیم به یک مقاله از گاردین که 11 تا کتاب به اون معرفی کرده برای اینکه عادتهای مطالعه‌مون رو بتونیم مجدد احیا کنیم. مقاله اولی که میخوایم بهش نگاه بکنیم عنوانش اینه: Our brain typically overlooks this brilliant problem solving strategy. People often limit their creativity by continually adding new features to a design rather than removing existing ones. و این مقاله عملاً داره میگه که آدما معمولاً کاری که انجام میدن برای اینکه بیان یک مسئله رو حل بکنن اینه که میان یه سری فیچر اضافه میکنن تا اینکه بیان یه سری فیچر حذف بکنن. مثالش چیه؟ مثلا اومده گفته که قدیما بچه‌ها می‌خواستن دوچرخه سواری یاد بگیرن، کمک چرخ بهشون اضافه می‌کردن. الان تو دوره جدید کاری که انجام میدن اینه که میان از دوچرخه ها پدالاش رو حذف میکنن و چرخهای کمکی رو حذف میکنن و در نتیجه اتفاقی که میفته اینه که بچه‌ها سریعتر و راحتتر دوچرخه سواری یاد میگیرن. و تو پاراگراف اولش هم گفته For generations, the standard way to learn how to ride a bicycle was with training wheels or a tricycle. همون training wheels خیلی باحاله. من 100 سال من زبان میخونم نمیتونم اینو پیدا کنم اینجا که training wheels میشه در واقع چرخهای کمکی. But in recent years, many parents have opted to train their kids with balanced bikes, pedal-less two-wheelers that enable children to develop the coordination needed for bicycling, a skill that is not as easily acquired with an extra set of wheels. یعنی اینکه اگه چرخ اضافه بکنیم لزوما اون مهارت راحت‌تر یاد گرفته نمیشه و خب برای من این مقاله خیلی مقاله جالبی بوده. حالا بریم سراغ اون ویدیوی تد که بهتون گفتم. یه واقعیتی که خیلی از ماها فکر می‌کنم میتونیم بهش راحت اعتراف بکنیم اینه که یه وقتایی ما زمانی که اینجوری خسته و داغون و ناراحت یه گوشه نشستیم یه فضا میپرسه که چته چرا انقدر ناراحتی و میگیم که مشکلات زیاده توی زندگی ما و معمولا اولین مشکلی هم که بهش اشاره میکنیم مشکلات اقتصادیه. منم همین فکر رو میکردم تا زمانی که این ویدیو تد رو دیدم و یه مقداری تعریفم از شادی و سالم زندگی کردن عوض شد و با توجه به این ویدیو راز اصلی یک زندگی سالم و شاد بیشتر در ریلیشنشیپ هاییه که داریم تا اینکه مثلا ماشین چی داریم یا چقدر پول داریم یا اینکه چه جایگاهی داریم. من بیشتر از این توضیح نمیدم، بریم یه تیکایی از این ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. What keeps us healthy and happy as we go through life? If you were going to invest now in your future best self, where would you put your time and your energy? There was a recent survey of millennials asking them what their most important life goals were. And over 80% said that a major life goal for them was to get rich. And another 50% of those same young adults said that another major life goal was to become famous. And we're constantly told to lean into work, to push harder and achieve more. We're given the impression that these are the things that we need to go after in order to have a good life. It turns out that people who are more socially connected to family, to friends, to community are happier, they're physically healthier, and they live longer than people who are less well connected. And the experience of loneliness turns out to be toxic. People who are more isolated than they want to be from others find that they are less happy, their health declines earlier in midlife, their brain functioning declines sooner, and they live shorter lives than people who are not lonely. میرسیم به آخرین قسمت این اپیزود. میخوایم یه نگاهی داشته باشیم به 11 تا کتاب که به اعتقاد گاردین میتونن به ما کمک بکنن عادتهای مطالعه‌مون رو دوباره به زندگی برگردونیم و تایتل این آرتیکل اینه: It was so gripping I read it in 2 sittings. 11 books to pull you out of your reading rut. خب
read it in 2 sittings. خود این اصلا یه revelation یاد گرفتن این موضوع که میگه من با 2 بار نشستن کلشو خوندم. مثلا یه نفر بگه in 1 sitting یعنی که با 1 بار نشستن و خوندن من این کار رو انجام دادم. خب من تلفظ خیلی اینا رو فکر کنم بلد نیستم ولی بریم ببینیم چی میشه. For many people, reading has been difficult this last year, but a breakthrough is always possible. Guardian readers describe the books that drew them in. به. Drew them in. That's a beautiful phrasal verb. Okay. خب کتاب اول چیه؟ Hot Water Music by Charles Bukowski. Reading about the hope in others' hopeless lives kept me going. Bukowski's often speedy stories are a wonderful break from normality. I don't know how I'd have got through lockdown without them. Being sheltered this past year for medical reasons was one of the loneliest times of my life. I don't have a family nearby. I can't I can't read this part. Okay, let's move on to the next book. Notes on a Scandal by Zoe Heller. That's one hell of a last name, by the way, Zoe Heller. And the next one is The Sense of an Ending by Julian Barnes. The next one is something I can't even pronounce. And then the name of the author is even more difficult than the name of the book. You may not believe this. And The Crow Road by Ian Banks. I feel kind of proud of myself. I just managed to read one of them. خب و اینکه یه عالمه تایتل دیگه وجود داره غیر از اینها که میتونید برید بهشون نگاه بکنید و تحت تاثیر قرار بگیرید برای اینکه برید یه سری کتابای دیگه رو کلا بخرید و اونها رو بخونید. ولی خیلی فکر خوبیه که شما هم 11 تا کتاب بسازید، یه لیست 11 کتابه بسازید از کتابایی که به نظر شما در واقع میتونه به دیگران کمک بکنه از اون در واقع سکون خوندنشون خارج بشن و شروع کنن به کتاب خوندن و این مسئله رو توی قسمت کامنت ها با بقیه دوستاتون و ما به اشتراک بذارید. میدونم که باورش براتون سخته ولی این اپیزودم اینجا به پایان میرسه. لینک تمام مطالبی که توی این ویدیو گفتیم داخل دیسکریپشن هستش. یادتون نره که اگه این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید، این کانال رو سابسکرایب کنید، کنارش هم یه دونه زنگوله هست روی اون کلیک کنید که هر ویدیوی ما میاد بیرون سریع بفهمید و بتونید بیاید تماشاش کنید. تا هفته بعدی و کلی مقاله و پادکست و ویدیو و مطلب جالب دیگه مراقب خودتون باشید. ممنون از اینکه کانال یوتیوب لینگو فینیکس رو تماشا میکنید. برای ویدیوهای بیشتر مثل این حتما یادتون نره که به این ویدیو سابسکرایب کنید و میتونید پیج ما رو در اینستاگرام @lingophoenix دنبال بکنید.